تصور کنید یک روز که از خواب بیدار میشید متوجه میشید همه چیز یک کوچولو فرق کرده. رنگ دیوار اتاقت دقیقاً همون چیزی نیست که یادته. دوست صمیمیت ادعا میکنه که دیشب با هم حرف زدیم، در حالی که تو مطمئنی حتی بهش پیام ندادی. یا یک آهنگی که همیشه میشنیدی الان یک قسمتیش یک جور دیگه اجرا شده. حالا یک سوال مهم: اگه این تغییرات نشونه ای از سفر تو به یک جهان دیگه باشه چی؟ آیا ممکنه که جهانهای موازی واقعاً وجود داشته باشند؟ آیا دانشمندا تونستن مدرکی برای این موضوع پیدا بکنن؟ و از همه مهمتر، آیا ما هر روز بدون اینکه متوجه بشیم بین این جهانها جابجا میشیم؟ اگه این سوالها ذهنت رو درگیر کرده پس جای درستی اومدی. تو این ویدیو قرار وارد دنیای عجیبی بشیم که مرزهای علم و واقعیت رو جابجا میکنه. پس تا آخر ویدیو همراه من باشین، چون چیزایی قراره بشنوین که شاید نگاهتون رو به واقعیت برای همیشه تغییر بده. بخش اول: جهانهای موازی از دیدگاه علمی. اول باید ببینیم که اصلاً جهان موازی یعنی چی؟ دانشمندان معتقدند که ما فقط در یکی از بی‌نهایت جهانهای ممکن زندگی می‌کنیم. به این مدل از جهانها چند جهانی یا مولتیورس گفته میشه. یکی از معروفترین نظریه هایی که جهانهای موازی رو توضیح میده نظریه جهانهای چندگانه در فیزیک کوانتومه. طبق این نظریه هر انتخابی که در زندگیتون انجام میدین یک شاخه جدیدی از واقعیت رو میسازه. مثلا تصور کنید امروز تصمیم میگیرین چای بخورین، ولی تو یک جهان دیگه نسخه ای از شما وجود داره که قهوه انتخاب کرده. یا حتی در یک جهان دیگه اصلاً به این ویدئو نگاه نمی کنی و در حال دیدن یک محتوای دیگه ای. یعنی هر لحظه جهانهای جدیدی ایجاد میشن که توی هر کدوم نسخه ای از ما یک انتخاب متفاوتی کرده. اما آیا این فقط یک تئوریه یا مدرکی هم برای این جهانهای نامرئی داریم؟ و حالا بخش دوم: آزمایش‌های علمی که ممکنه جهانهای موازی رو ثابت کنه. حالا بیاین یک نگاهی به چند تا آزمایش علمی بندازیم که دانشمندا رو به این نتیجه رسونده که شاید جهانهای موازی واقعاً وجود دارن. اولین آزمایش دوشکاف یا دابل سلیت اکسپریمنت. این آزمایش نشون داده که ذرات میتونن همزمان در دو جای مختلف وجود داشته باشن. یعنی ممکنه یک ذره در یک جهان باشه و همزمان در جهان دیگه ای هم وجود داشته باشه. این یک نشونه بزرگ از وجود چند جهانیه. دوم، کشف ذرات پر انرژی در قطب جنوب. در سال 2016 دانشمندان یک سیگنال عجیب از قطب جنوب دریافت کردند که از قوانین فیزیکی شناخته شده پیروی نمی‌کرد. بعضی از فیزیکدانها معتقدند که این میتونه نشانه ای از برخورد جهان ما با یک جهان دیگه باشه. و حالا رسیدیم به بخش سوم: تجربه های واقعی افراد از جهانهای موازی. اگه فکر میکنید اینها فقط یک سری نظریه های علمی هستند، باید بدونید که خیلی از افراد ادعا کردند که نشونه هایی از جهانهای موازی رو تجربه کردند. برای روشن شدن موضوع چند نمونه براتون مثال میزنم. اولین مورد، پرونده مردی که از کشوری ناموجود اومده بود. سال 1954
یک مرد در فرودگاه ژاپن متوقف شد که گذرنامه ای از کشوری داشت که اصلاً وجود خارجی نداشت. کشورش تو همه نقشه های جهان اصلاً پیدا نمیشد، اما خودش ادعا میکرد که از اونجا اومده و کاملاً عادی به نظر میرسید. بعد از یک شب بازداشت در هتل صبح روز بعد غیبش زد. مورد دوم، اثر ماندلا یا ماندلا افکت و خاطراتی که تغییر میکنن. تا حالا شده یک چیزی رو کاملا به یاد داشته باشین اما بعداً متوجه بشین که اونجوری که فکر میکردین نبوده. مثلا بعضیها قسم میخورن که یک جمله معروف از فیلم ها یا یک برند رو یک جور دیگه ای یادشون بوده. این پدیده به اثر ماندلا معروفه و خیلی ها معتقدن که نشونه ای از جابجایی ما بین جهانهای موازیه. و در اینجا میرسیم به بخش چهارم. آیا ممکنه بین جهانهای موازی سفر کنیم؟ با همه این شواهد یک سوال مهم پیش میاد. آیا میشه به یک جهان موازی سفر کرد؟ برخی فیزیکدانها معتقدند که سیاه‌چاله‌ها یا کرم‌چاله‌ها میتونن دروازه‌ای به جهانهای دیگه باشن. حتی بعضی از تئوری‌ها میگن که در آینده شاید انسان بتونه به جهانهای موازی سفر کنه. در اینجا از شما عزیزان یک سوال میپرسم. اگه یک روز بتونین به یک جهان دیگه ای برین که همه چیز همونطور که همیشه میخواستین پیش میره، این کار رو میکنین یا باز در این دنیا و این جهانی که الان هستین میمونین؟ لطفاً جوابتون رو تو کامنت ها برای ما بنویسید. و در نهایت این که تا حالا تجربه ای داشتین که حس کنین یک چیزی در این دنیا اشتباهه؟ مثلا چیزی رو یادتون بیاد که انگار هیچ وقت اتفاق نیفتاده. اگه همچین چیزی براتون پیش اومده لطفاً با ما و دیگر دوستان به اشتراک بذارید و اون رو تو کامنت ها برای ما بنویسید. خب عزیزانم، به انتهای یک ویدئوی دیگه ای از کانال اسرار جهان رسیدیم. اگه از این ویدئو خوشتون اومده حتما لایک کنید و برای دوستانتون هم ارسال کنید و اگه تا الان کانال ما رو سابسکرایب نکردین همین الان سابسکرایب بکنید و دکمه زنگوله رو بزنید. تا ویدئوی جدید و موضوع دیگه در پناه حق باشید. بدرود.